عزیزای دل، خیلی خوش اومدین. امروز میخوایم با هم یه غذای متفاوت درست کنیم که میدونم همه ایرانی‌ها عاشقشن، ولی متفاوت از این نظر که گوشتی که دارم توش استفاده میکنم. حالا غذای چیه؟ من امروز میخوام کباب کوبیده درست کنم. کباب کوبیده من تا حالا درست نکردم، واقعیتش حتی ریسرچ اونجوری هم نکردم بدونم که چجوری درست میشه، ولی اون چیزایی که همیشه شنیدم و میخوام اجرا کنم. واسه همین من 3 تا پیاز تقریبا متوسط گرفتم که اینا رو میخوام اول از همه ریز خورد کنم. این کباب کوبیده که امروز قرار درست کنی همونطور که گفتم از نظر گوشتش متفاوته و همینطور پختش، چون من منقل و اینا ندارم و اینجا نمیتونم کباب کنم تو خونه و میخوام اینو توی فر درست کنم. و اگر شما دارید این ویدیو رو میبینید به این معنیه که این رسیپی خیلی خوب از آب در اومده و الان با شما به اشتراک گذاشتمش. خب این پیازا که خورد کردم و میریزم تو این غذا ساز که میخوام ریز واسم خوردش کنه و آبشو جدا کنم بعدن ازش. کاری که الان میکنیم اینه که این پیازا رو آبشو بگیریم، برای همین از یه صافی من ردش میکنم. ببینید آبش در اومد. الان نیم کیلو گوشت گوساله رو با نیم کیلو گوشت میکس گوساله و خوک رو میخوام قاطی کنم و بریزم توی این غذا ساز تا با هم دیگه قشنگ میکس بشن و چربیشون در بیاد. اینجا اون قسمتیه که احتمالاً زیاد محبوب دلهای خیلی از ایرانی ها نخواهد بود، ولی من دوست داشتم اینو امتحان کنم و ببینم نتیجهش چی میشه. خب این پیازم الان بهش قاطی میکنم، یه قاشق غذاخوری نمک اضافه میکنم و نصف قاشق چای خوری جوش شیرین اضافه میکنم و فلفل سیاه. درش رو بذاریم. الان وقتشه که اینا رو قشنگ با هم میکسش کنیم انقدر که چربیش در بیاد. این کار رو میتونیم با دستم انجام بدیم ولی خیلی طولانی میشه. ببین قیافش الان به نظر میاد که آماده است، ولی از اونجایی که من هیچ تجربه‌ای ندارم که بدونم قیافه آماده کوبیده چه شکلیه، فکر میکنم که حالا آماده است. بریم ببینیم واقعا خوب شده یا نه. به نظرم چیز خوبی شده ها. این چربی هم که این دورش هست و قشنگ با لیسک جمع میکنیم که یه وقت هدر نره، چون که کوبیده باید حسابی چرب و چیل باشه دیگه. ما هم از کمترین چیزها نمیگذریم. من این مواد گذاشتم توی یخچال یکم خنک چه خودشو بگیره. الان موضوعی که هست من منقل ندارم و میخوام اینو توی ایرفرایر درست کنم. با دست سعی میکنم بهش شکل بدم به این کبابا، شکل تا جایی که میتونم اینو شکل کباب کوبیده کنم. حدوداً یه مشت کوچولو، یه توپ کوچولو برداشتم برای هر کباب. حتی ما میتونستیم بذاریمش تو ایرفرایر پهنش کنیم برش بزنیم، ولی حالا من خواستم یکم خودم بهش فرم بدم. خب فعلا یه سریا رو بذارم توی ایرفرایر. بریم یه سر بهش بزنیم. خب به نظر میاد داره میپزه. یه چند ثانیه دیگه برش میگردونم. باید بذاریم این سمتشم برشته بشه. به ببین روخش که خیلی خوبه، فقط موضوع اینجاست که کوچولو شدن. قیافش ولی خیلی خوشگل شده.
بیایم اول رومال کره و زعفرونی که درست کردیم رو روش بزنیم که هم خوش طعم‌ترش کنه هم خوشگل‌ترش کنه. ببین بوش قشنگ بوی کوبیده رو میده. قیافش توپلی و کوچولو شد، مینی کوبیده شد، ولی خب برای تو ایرفرایر فکر کنم راضی کننده باشه. ببین قیافش که جذابه، بوش هم که خیلی خوبه، فقط کوچولو شدن تو ایرفرایر. حالا مزهش مهمه که الان باید تستش کنیم. نوبتی هم باشه نوبت تست این کوبیده‌های خوشمزه است، فقط بدون سماق که نمیشه. سماق رو میریزم روش، جاتونم خالی. یکیشو باز کنیم با هم ببینیم توش چجوریه. خیلی داغه، فقط این داخلشه، امیدوارم معلوم باشه. داخلش قشنگ پخته و بخارم ازش میاد. قشنگ کوبیده است، خیلی خوشمزه است، واقعا راضی کننده بود. ببین کوبیده رو باید لقمه گرفت. من عاشق کوبیده با نونم. یه لقمه کوبیده‌ای هم بگیریم. گوجم گذاشتم تو فرن با پیاز دیگه، کسی نیست خودمونیم. یه لقمه خوبه کوبیده‌ای، جاتون خالی. فوق‌العاده شده، حتما بهتون پیشنهاد میدم. احتمال میدم سریایی بعد باز بهترم بشه، چون آدم تجربه کسب میکنه. این اولین بار من بود و مطمئنا روی منقل خوشمزه ترم میشه. اگه دوست داشتین این رسیپی رو، لایک و کامنت یادتون نره، واسه یکی از دوستاتونم بفرستید، اونی که کباب خیلی دوست داره. مرسی، تا بعد.